دوستان سلام، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. من مهسا یعقوبی هستم، مدرس زبان کره‌ای و با پارت جدید آموزش الفبای زبان کره‌ای در کنارتون هستم. بچه‌ها توی ویدیوهای قبلی که توی کانال گذاشته بودم براتون، ما با هم دیگه حروف صدادار زبان کره‌ای یاد گرفتیم و یه بخشی هم از حروف بی صدای زبان کره‌ای یاد گرفتیم. اگر هنوز ویدیوهای قبلی رو ندیدین، حتما برید از اول ویدیوهای بخش الفبا رو نگاه کنید تا بیاین و برسین به این بخش. اما از بخش حروف بی صدای زبان کره‌ای ما دو تا بخشش هنوز مونده بود که باید با هم دیگه بخونیم. یکی حروف مشدد و یکم حروف دوقلو که امروز با هم دیگه کاملا بررسیشون میکنیم. خب بریم سراغ حرف اولی که امروز میخوایم با هم دیگه یادش بگیریم بچه‌ها. این حرف هست، بهش میگیم هید. هید. دقت بکنید بچه‌ها، هید مثل یک دایره است که بالا سرش کلاه داره. حالا این چیزی که روی دایره قرار داره میتونه دو تا خط افقی باشه، میتونه یه دونه خط عمودی و یه دونه افقی باشه. من دو مدلش هم بهتون میگم چجوری نوشته بشه. توی حالت اول من یه خط صاف کوتاه از چپ به راست میکشم، بعد یه خط صاف کوتاه یکم از اولی بلندتر پایینش موازی از چپ به راست میکشم، بعد پایینش یه دایره با این زاویه رسم میکنم. این یه حالت. یه حالت دیگهش این هستش که من یه خط خیلی کوتاه از بالا به پایین بکشم، بعد زیرش یک خط افقی از چپ به راست بکشم، بعد زیرش یه دونه دایره داشته باشم. یعنی این کلاهی که روی این دایره هستش میتونه جفتش افقی باشه، میتونه یکیش عمودی باشه و یکیش افقی باشه. بستگی داره به اون فونت و استایلی که مینویسیم. در کل ما به این حرف میگیم هید، اسمش هست هید و صداش به چه شکله؟ بچه‌ها این حرف اگر اول یا وسط هجا قرار بگیره صدای ه داره. ه کاملا صدای همون هی که خودمون تو زبان فارسی داریم، ولی اگر داخل در واقع بخش پچیم تو بخش سوم هجاها قرار بگیره صداش داستان دیگه‌ای داره که اونو تو بخش پچیم ها کامل با هم دیگه میخونیمش. این کلمه رو نگاه کنیم بچه‌ها، میتونیم بخونیمش هو سو. هو سو. دقت کنید من یه هید دارم که یه او بهش اضافه شده، میخونم هو، و بعد یه شید دارم که او بهش اضافه شده و من میدونم که شید با چه حروفی صدای سه و با چه حروفی صدای ش داره. توی ویدیوهای قبلی با هم دیگه حسابی خوندیمش، پس میخونمش هو سو یعنی دریاچه. پس اینجا دیدیم که هید ما صدای ه میداد. یا کلمه بعدی رو نگاه کنیم بچه‌ها، هاما. هاما. هید ترکیب شده با اها، میم ترکیب شده با اما. هاما به معنی اسب آبی. پس ما متوجه شدیم که این حرف صدای ه میده. خب حالا بچه‌ها میخوایم بریم سراغ حروف بی صدایی که مشدد هستن، یکم همراه با ه تلفظ میشن. منظورم چیه؟ این حرف رو نگاه بکنیم بچه‌ها. اینو یادتونه ما قبلا با هم دیگه این حرف رو خونده بودیم، چی دا دیگه، درسته؟ که گفتیم یا صدای چه داره یا صدای ج داره. یه سری جاها صدای چه داشت، یه سری جاها صدای ج داشت. اگر من بیام این حرف رو وقتی میخوام تلفظش بکنم همراه با تلفظ این یه ه هم بگم، یعنی میخوام یک نفسی داشته باشم، یک دمی داشته باشم برای بیان این، تلفظ این میشه ت. نگاه کنید، ت. یک چه محکمی تلفظ میشه، درسته؟ ما برای این تلفظ یک حرف داریم، اونم این هستش، بهش میگیم چید. چید. در واقع چید که الان در مورد نحوه نوشتنش هم با هم صحبت میکنیم، در واقع صدای چید ترکیب شده از چید به اضافه ه هستش. با هم دیگه ما میگیم چ. چید. صدای چه محکمی ده، در واقع دمشیه. من دارم همراه با اون تلفظ اولی که دارم همراه باهاش ه هم تلفظ میکنم و دمشی میگمش، پس میشه چه.
در واقع نسبت به چه قبلی یه چه محکمتری داریم. نحوه نوشتنش چه شکلیه بچه‌ها؟ دو مدل من میتونم این رو بنویسم. حالت اول یه خط افقی از چپ به راست میکشم، خب بعد پایینش چیز رو مینویسم که قبلا داشتیم، یا یه خط کوتاه از بالا به پایین بکشم و زیرش چیز رو مینویسم. باز دوباره بستگی داره که حالا چجوری بنویسین و به فونتش بستگی داره. هم میتونه خطی که بالا سرش هست افقی باشه، هم میتونه عمودی باشه. اما این چه صدایی داره بچه؟ همونطور که گفتم صدای چه دمشی داره، صدای چه محکمی داره اگر اول یا وسط هجا قرار بگیره. اما اگر آخر هجا تو جایگاه پچیم باشه یه داستان دیگه ای داره که با هم دیگه توی بخش پچیم میخونیم. مثال این هجا رو ببینیم بچه ها، یه چیز دارم با ا ترکیب شده، صداش هست تا. بچه ها صداش هست تا، یه چه محکمی دارم تلفظش میکنم، نمیگم تا، میگم تا. یه چه محکمی دارم نسبت به حالتی که قبلا چه رو تلفظ میکردیم. این سری دمشی تره و محکم تره. حالا همین تا که معنی چای میتونه داشته باشه، حالا اگر بیاد توی کلمه قرار بگیره وسط هجا هم باشه باز داستان همینه. این کلمه رو ببینید، ماچا ماچا ماچا، یعنی کالسکه. باز دوباره من چه که دارم تلفظ میکنم چه محکمی، نمیگم ماچا، میگم ماچا. چه من چه محکمی تلفظ شده. خب حرف بعدی بچه ها، حرف بعدی رو نگاه بکنید. این حرف ما میشناسیم، کیاک، درسته؟ کیاک که گفتیم یا صدای که داره یا صدای گ داره. اگر من بیام این حرف رو دمشی تلفظش بکنم، همراه باهاش ه تلفظ بکنم، یه حرف جدیدی، یه صدای جدیدی ایجاد میشه که این هست کیک. کیک که این حرف چه صدایی داره؟ یه صدای که محکمی داره. یعنی اگر کیک یا صدای که معمولی داشت یا صدای که داشت، اگر بیام اینو دمشی تلفظش بکنم یه که محکمی به من میده، که چه شکلیه؟ اول و وسط هجا اگر بیاد صدای که محکم داره و حالا در مورد اینکه توی پچیم قرار میگیره چه اتفاقی میفته هم با هم دیگه میخونیم. چجوری نوشته میشه بچه ها؟ ما یک کیاگ می نویسیم، یه خط کوتاه از چپ به راست از بالا به پایین میاریمش، ادامش میدیم به سمت پایین، کیاگ رو بلد بودیم، و یه خط بهش اضافه میکنیم. همین به این شکل یه خط رو بهش اضافه میکنیم. این کلمه رو ببینیم بچه ها، من یک کیاگ رو با او ترکیب کردم. چی میخونمش؟ میخونم کو. دقت کردین؟ کی که دارم میگم محکمه، کو، نمیگم کو، میگم کو. کی که دارم میگم دمشیه، خیلی دارم محکم میگمش. کلمه بعدی رو ببینیم بچه ها، ماسک. ما، میم و آ، شید و او، س و کیک و او، ماسک. کی که دارم تلفظ میکنم کی محکم، نمیگم ماسک، نمیگم ماسک، کی رو دارم محکم تلفظ میکنم. پس این حرفی که ما داریم، صدایی که ازش داریم، در واقع صداشو که داریم میگیم همون کیه که قبلا داشتیم اما دمشی تره. من دارم اینو محکم میخونمش، دارم غلیظ‌تر میخونمش، که نیست، که هستش. حرف بعدی تut. بچه‌ها این یک حرف رو نگاه بکنین، ما قبلا داشتیمش، تگود اگر یادتون باشه گفتیم یا صدای ت داره یا صدای د داره، درسته؟ خب حالا اگر من این رو همراه با ه با یه دمش تلفظش بکنم، یه صدای جدید، یه حرف جدید برای من ایجاد خواهد شد به اسم توت، همین شکلی که داریم میبینینش بچه ها، که یک صدای ت محکمی داره. یعنی با تی که ما موقعی که تگود داشتیم اول هجا میومد و ت صرف صداش رو تلفظ میکردیم فرق داره. تی ما تی محکمتریه، ت هستش چون داره دمشی بیان میشه، همراه با نفس، انگار ه در کنارش داره گفته میشه. این حرف بچه اگر اول وسط هجا و کلمه بیاد صدای ت محکم داره، اما اگر آخر بیاد با هم دیگه بررسیش میکنیم چه صدایی داره. چجوری نوشته میشه بچه این حرف؟ به این ترتیب پیش میریم. یک خط صاف از چپ به راست میکشیم، بعد یه خط موازی از چپ به راست پایینش میکشیم.
بعد یه خط صاف عمودی از خط اول بالا به پایین میکشیم، میایم و پایین دوتا خط افقی که اولش نوشته بودیم موازی ادامهش میدیم. پس توی 3 تا حرکت دو تا خط صاف و یه دونه خط بالا به پایین چپ به راست ادامه میدیم. این رو میتونیم بنویسیم و صدای ت محکم داره. بچه‌ها این کلمه رو نگاه کنین، این کلمه رو ببینیم، میتونیم تلفظش بکنیم. خب من قبل از که بخوام کل کلمه رو بخونم جدا جدا هجاهاشو میخوام بخونم، بعد ببینیم چه جوری استفادهش میکنیم. هجای اول تگت دارم و او. تگت گفتیم اگر اول کلمه بیاد صدای ت میده، پس میخونمش تو. درسته؟ هجای دوم تت دارم، یه ت محکمیه که ترکیب شده با او، تو. ت محکم. و بعد ریل دارم که گفتیم وقتی وسط هجا قرار بگیره صدای ر داره که با ای ترکیب شده ری. من اینو میخونم تو توری، تو توری. دقت کردید بچه صدای ت اول و صدای ت دوم با هم متفاوت بود. ت دوم من محکم و دمشی گفتم، تو توری، نمیگم تو توری یا تو توری، تو توری. دومیه محکم داره تلفظ میشه به معنی بلوط. یا این یکی کلمه رو ببین بچه ها، کت. کت یعنی کت، اولی که محکم با او کو و هجای دوم ت محکم، کت. خب بریم سراغ حرف بعدیمون. بچه این حرف رو ما قبلا یادش گرفتیم، پیابو رو یادتون میاد توی ویدیو قبلی با هم یادش گرفتیم، یه صدای پ داشت یا صدای ب داشت. حالا اگر من این حرف رو بخوام دمشی بیانش بکنم، یک صدایی همراه با ه و نفس ازش بخواد بیاد بیرون، یه صدای جدید، یه کلمه جدیدی ما داریم درست میکنیم که اسمش هست پیپ. این حرفی که دارید میبینید بچه ها که خیلی راحت نوشته میشه، یه خط افقی از چپ به راست میکشیم، 2 تا خط عمودی ازش اضافه میکنیم به سمت پایین و دوباره یه خط افقی پایینش میکشیم. حالا تو فونت‌های مختلف میتونه شکل‌های مختلفی داشته باشه، اما در کل همین شکلیه. 4 تا خط، 2 تا افقی 2 تا عمودی نوشته میشه و اینا کلا به هم دیگه وصل میشن. بچه‌ها این حرف اگر اول یا وسط هجا بیاد صدای پ محکم میده، یعنی پیاب یا پ بود یا ب، اما این پ محکم و دمشی، پ یعنی پی که همراه با نفس داره بیرون میاد، پ یه پ محکم صداش هستش. برای مثال بچه این کلمه رو ببینین، پودو. پودو یه پ محکم و او پو، نمیگم پو، میگم پو، پ محکم، پو و دو تگدی که وسط هجا قرار گرفته و صدای د داره، پودو به معنی انگور. این یکی کلمه رو ببینیم بچه ها، پیانو. نمیگم پیانو، میگم پیانو، پی که دارم میگم پی محکم تریه، پی آ نو که خوندن همشون رو بلدیم، پی محکم و این و آ که این صدایی نداره اینجا، و نین و او، پیانو، پیانو. خب ما الان با هم دیگه حروف بی صدای دمشی رو یاد گرفتیم همشون رو، که همونطور که دیدین حروف بی صدای دمشی حروفی بودن که ما مشابهشون رو تو حروف بی صدای ساده داشتیم، فقط الان همراه با تلفظ صدای ه یا در واقع دمش دارن بیان میشن و یه صدای متفاوتی رو ایجاد میکنن. اما میریم سراغ دسته سوم حروف بی صدا، حروف بی صدای دوقلو که ما بهشون میگیم تانگ. الان ما هم دیگه متوجه میشیم چه جوری هستن داستانش. بچه این حرف رو که ما میشناسیم کیاگ، خب که یا صدای که داشت یا صدای گ. حالا اگر همین کیاگ رو ما 2 تا کنار هم بنویسیم، این میشه کیاگ دوقلو، سانگیاگ، سانگیاگ. و ما این حرف رو اگر اول و وسط هجا دیدیم صدای گ میده، اما نه گ معمولی، گ محکم، گ. برای مثال این کلمه رو ببینید بچه ها، تو گی، بکنم قبلا شنیده باشینش، تو گی، یه ت محکم و او و یه گ محکم و ای، توگی یعنی خرگوش، توگی. ببین بچه من نمیگم توگی، میگم توگی، گی که دارم میگم گی محکمیه. یا این یکی کلمه رو ببین بچه های فعل پاگودا، پا پیپ اول هجای صدای پ داره،
یه گه محکم دارم همراه با او گو و تگودی که وسط هست و صدای د داره پاگودا، یعنی عوض کردن یه فعله پاگودا. حرف بعدیمون بچه ها تگود رو میشناسیمش، یه صدای ت داشت، یه صدای د داشت. حالا اگر من این تگود رو 2 تا کنار هم بنویسم میشه سنگ تگود، یعنی تگود دو قلو که اگر اول یا وسط هجا بیاد صدای د محکمی داره. صدای د محکم یعنی د نه د، یه همچین صدایی د محکم. برای مثال بچه این کلمه رو ببینین، دل، د محکم، ا و ریل که توی پچیم قرار گرفته و صدای ل میده. دل. من نمیگم دل، نمیگم تل، میگم دل. دی که دارم میگم محکمه، دارم با تشدید این رو بیان میکنم به معنی دختر، فرزند دختر. حرف بعدی بچه ها شید رو یادتونه گفتیم در کنار یه سری از حروف صدادار صدای س میده، در کنار یه سری از حروف صدادار صدای ش میده. حالا اگر من این شید رو 2 تا کنار هم دیگه بنویسم یک شید دو قلو میسازم، بهش میگیم تنگ شید. تنگ شید که چه شکلیه بچه ها؟ باز دوباره همون داستان قبلی رو داریم که ترکیب میشه صداش با چه حروفی ترکیب میشه صدای ش بود، باز همون داستان رو داریم. اما این سری صدای س و صدای ش که داریم تلفظ میکنیم محکم‌تره، در واقع انگار دارم با تشدید میگم، دیگه نمیگم س، میگم س، دیگه نمیگم ش، میگم ش. یکم انگار نوک زبونی تر داره میشه. برای مثال این کلمه رو فکر کنم دیگه همگی بشناسیمش، آجاشی، آجاشی. شی که دارم میگم شی نوک زبونی، آجاشی، نمیگم آجاشی. میبینی شی معمولی نمیگم آجاشی، شی که دارم میگم نوک زبونی هستش. پس در واقع من شید رو با ای ترکیب میکردم صدای ش داشت، حالا اگر سنگ شید رو با ای ترکیب بکنم صدای ش نوک زبونی داره، شی. یعنی آقا یا عمو، چیزای مختلفی که تو سریالا دیدیم. به یکی کلمه بچه دقت بکنین، سدا، سدا. من نمیگم سدا، میگم سدا. سی که دارم تلفظ میکنم نوک زبونی، این یک فعله، معنی‌های مختلفی هم داره، نوشتن، تلخ بودن، استفاده کردن. حالا کاری به معنیاش نداریم، تلفظش رو با هم دیگه ببینیم، سدا. اما حرف بی صدای دو قلوی بعدیمون پیاب رو که میشناسیم، یه صدای پ داشت، یه صدای ب داشت. حالا اگر من این پیاب رو بیام 2 تا کنار هم بنویسمش میشه پیاب دو قلو، سنگ بیاب. چه صدایی داره بچه ها؟ اگر اول و وسط هجا قرار بگیره صدای ب محکم میده، یعنی ب معمولی نه، ب محکم. نه کنیم بچه ها این کلمه رو ببینین، پیاب و ا و ان. من اینو میخوندم پنگ، درسته؟ چون اول هجا بود. فکر کنیم من بخوام اینو ب بخونم میگم بنگ، درسته؟ اما اگر بیام اینو سنگ بیاب بنویسم میشه بانگ. بی که دارم میگم محکمه و نوک زبونیه، بانگ. پس بانگ نه، بانگ به معنی نون. این فعل رو ببینید بچه ها، ببینید میتونیم بخونیمش، کیاک و ای، کی، یه بی محکم سنگ بیاب و او، بو و دا، کی بودا، یه فعل به معنی خوشحال بودن، کی بودا. بی محکمی دارم من اینجا. و اما حرف بی صدای دو قلوی آخرمون بچه ما چید رو میشناختیم، یا صدای چه داشت یا صدای ج داشت. حالا اگر من بیام این رو 2 تا کنار هم دیگه بنویسم میشه سنگجید، که اگر اول یا وسط هجا قرار بگیره بچه ها صدای د میده، ج معمولی نه، د یه همچین صدایی داره. برای مثال بچه ها این اسم این غذا رو ببینیم، جامبونگ. من نمیگم جامبونگ، میگم جامبونگ. میبینید بچه ها صدای ج محکم و نوک زبونی دارم بیانش میکنم. یه سنگجید دارم، جا میم توی پچین، جام به محکم با بانگ، جامبونگ. اسم یه غذاست. جی که تلفظ کردیم پس جی نوک زبونی بود. خب این هم از پایان حروف بی صدامون. ما تو پارت قبلی حروف بی صدای ساده رو خوندیم و الان حروف بی صدای دمشی و دو قلو رو با هم دیگه خوندیم و تموم شد. حروف صدا دارم که قبلا تموم کرده بودیم، اما یه بخش الفبا مونده. نکته مهم پچیم
و حجاز سازی ها که توی جلسه های بعدی، توی ویدیوهای بعدی حتما با هم دیگه اونها رو هم بررسی میکنیم. بچه حتما کپشن رو کامل بخونین برای تمرین بیشتر کلمه ها که بیشتر دستتون بیاد و راه بیفتین نحوه خوندنشو. من براتون ویدیوهای آموزش لغات هم آپلود میکنم، اینجا براتون لینکش رو میذارم، میتونید استفاده بکنید و هر سوالی که داشتین حتما برام کامنت بکنید، کامل براتون پاسخش رو میدم. کانال رو اگر سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب بکنید و حتما به یکی از بهترین دوستاتون که زبان کره دوست داره هم کانال ما رو معرفی بکنید، چون میخوایم خیلی مطالب خوبی رو داخل کانال با هم دیگه داشته باشیم. تا ویدیوهای بعدی، انیون.